سلام علیکم دوستان عزیز. راستی ما در اکا بیروز زنگ زدم خواستم که چیز حقیقت چه فهمم که حقیقت داره نداره. اکا بیروز نمره من نبرداشت. در سایت ها دیدم، در اینستاگرام، در یوتیوب همه عباره عبدالرزاق عباره اکا بیروز گپ میزنن. ما برای خودم فهمیدم چیز فکری خودم که عبدالرزاق کاری خطا کرد. باید راست که جدا شدن بود با مسئله یکدیگر جدا میشدن. میگفت که مقصد ما تو استادم بدی مقصد کاری خطا کرد با فکری ما که من آدم کاری خطا کرد. خیلی اولم سری وقت اولم میتونه که بیای استادش بخشش بسه و سنت چونه پیش برن هر دی و یا به دیگریشون زیب دارن. دیگه من اول مخلص یکای بیروز بدم با خاطر یکای بیروز عبدالرزاق هم تماشا میکردم. خیلی عبدالرزاق نه هم صحبت شدم کتیش نه کتیش شدم. من گنده نمیکنم شه عبدالرزاق با فکری من هم کاری خطا کرد که یکای بارون به مسئله جدا شد. عبدالرزاق جان هزیت نشد پول نگرب زدستی سنت خودش همی یکس پول میگیره یکس آبرو را میگیره. برام قطع آبرو را گرفتی ترا یکای بیروز آبرودار کرد. اگر که ممکن که میسد که یکای بیروز با کلاه بالا میرسیدی ممکن که با بسیارتر ترا آبرودار میکرد. با همون خاطر خود خطا کرده در جان. بله من هم نیز خوش میشم. سلام علیکم دوستان عزیز. گپای من جوانو 100% راستای عبدالرزاق جان ما تنقید نمیکنیم دادر اپش. просто акай барон хела заҳматҳо кашид ки тра ҷаҳон уже мешиносад. Та ин қадар подписчикҳо кардӣ 1 миллион 2 миллион подписчик кардӣ. Тра уже мухлисо мешавад. Пул ҳеҷ чивае неста. як чиз ки даста мерава. Лекин обрӯи та бин чӣ қадar баланд 1-2 тра мешиносанд. мақсади гапи мо ҳамияе додарҷон ки ҳозирам вақт ҳастае ки рави аз устоди худат бахшиш пурсӣ бо якҷоя шавем. шумо бо якдигар зеб дорен. рости гап додарҷон ازی تو در دیگر جایی اکای بیروز در دیگر جایی مقصد اکای هر کس دانش میو و اکای بیروز جهان میشناسه و مثال مرده که ابرومنده نکت کاری خطا کردی اولم سر وقت داد در جان بیای استاد بخشش پرس سنتونه پیش برین. بله درست. سلامت باشین زنده باشین. سلامت باشین دوستان عزیز. یگان گپی خطا وای باشه اگر بخشش اکای بیروز جان اکای شمارم عبدالرزاق جان اکرم بخشش زیاد پس ما در سایت ها دیدیم. ما مقصدی خودمون گپ زدیم که منیجر راستی گپ زیق شدیم به حد زیق شدیم. این قدر سایت ها در این آوازه ها کدومش راسته کدومش دروغه نمیدونیم. خیر بین شما چی هست چی نیست. مثال شما ختون همکاری کردگیم بین ختون مثال نکیم با فکری ما دادرجان برو ای استاد بخشش پرس گپی هیچ کار گوش نکن با کلای خودت کار کن بچه که کلانی با اخلاقی مقصد شما یادگاریتون خاطی هر دوتون میزبین با سنتون دوام تین دادن. اکای بیروز میتونه که دیگه آدم اگیره با کلان کنه تربیت کنه نه که فقط هر دو یادگاری زیب داره. هیچ کس به یگان کس نمیمونه با هم خاطر یک راه دیگه داری دادر جان زنگ زن اگر زنگ زدن نتونستی بیا بخشش پرس خدا خواهد انشالله اکای بیروز ترا میبخشه با ایسر سنتون پیش میبرین. سلامت باشین یگان گپ پست بالا گفته باشین بخشش زیاد. سلامت باشین زنده باشین. ما باشیم شما با ما باشه. زنده باشین دوستان. سلام علیکم دوستان عزیز. اکا عبدالرزاق زنده باشی پیش استادت بیا استادت بخشش پرس ما مخلصی خته تاجیکستان تاجیکستان با پیش